أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत अमीरुल-मोमिनीन खलीफ़े पंजुम मसीह अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिल अज़ीज़ हसस तिलावत तशाहुद तावुज़ व सूरह फ़ातिहा फरमूदंद। در پایان خطبه جمعه قبل ضمن بیان وقایع تاریخی از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، واقعی مبنی بر پذیرش اسلام فرات بن حیان ذکر شد. جزئیات بیشتر در مورد پذیرفتن اسلام او این است که او ابتدا به زندان افتاد و به اسارت در آمد. این در خطبه قبل ذکر شد. در روز جنگ بدر نیز مجروح شد، اما به نحوی توانست از اسارت فرار کند، اما در این روز توسط مسلمانان به زندان افتاد. حضرت ابوبکر رضی الله عنه به محض این که او را دیدند فرمودند: آیا الان هم رفتار خود را اصلاح نمی کنی؟ فرات پاسخ داد: اگر این بار از دست محمد فرار کنم دیگر اسیر نمی شوم. حضرت ابوبکر رضی الله عنه فرمودند: پس اسلام را بپذیر. یعنی اگر بخواهد فرار کند تنها یک راه وجود دارد و آن پذیرش اسلام است. با این حال فرات بن حیان با شنیدن این سخنان از حضرت ابوبکر به دیدار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت. از کنار یکی از دوستان انصاری خود گذشت. به او گفت: من مسلمانم. صحابی انصاری نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت و به او بهشان خبر داد که اسلام را پذیرفته است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم معاملش را به خدا سپردند و فرمودند: بی تردید در میان شما مردانی هستند که ایمانشان را به آنها واگذار می کنیم. این بود که اگر مدعی است اسلام را پذیرفته است، خیلی خوب، ولی امرش بین او و خداست. اما پس از این واقعه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را آزاد کردند. از جمله این تفصیل غزوه حضرت زید بن حارثه در جمادی آخر سال سوم هجری قمری در سیرت خاتم النبیین حضرت میرزا بشیر احمد بیان فرموده اند. ایشان نوشتند: پس از آن که مسلمانان تا حدودی از حملات بنی سلیم و بنی غطفان رهایی یافتند، مجبور شدند از وطن خود بیرون روند تا تهدید دیگری را از بین ببرند. تا پیش از این قریش برای تجارت خود در شمال عموماً از مسیر ساحلی حجاز به سوریه می رفتند، اما اکنون این مسیر را رها کرده بودند، زیرا اوایل این منطقه متحد مسلمانان شده بودند. از این رو دورنمایی کمتری برای ایجاد فساد برای قریش وجود داشت. در واقع در این شرایط این مسیر ساحلی را تهدیدی برای خود تلقی کردند.
تهدید مسلمانان تنها دلیل نبود بلکه دیگر نمی‌توانستند نقشه‌هایی را که می‌خواستند علیه مسلمانان انجام دهند و به آنها آسیب برسانند، زیرا این قبایل با مسلمانان قرارداد بسته بودند. به هر حال اکنون این مسیر را رها کرده و از مسیر نجات که به عراق می‌رفت شروع به حرکت کردند. قبایل سلیم و غطفان که از متحدان قریش و دشمنان وخیم مسلمانان بودند در نزدیکی این منطقه ساکن بودند. در مسیر قبلی کسانی بودند که مسلمانان با آنها پیمان بسته بودند و در مسیری که قریش در پیش گرفته بودند کسانی بودند که قریش با آنها پیمان بسته بودند. به همین ترتیب در این مسیر قبایلی بودند که دشمنان مرگبار مسلمانان بودند و آن قبایل سلیم و بنی غطفان بودند. بدین ترتیب در ماه جمادی الاخر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اطلاعاتی دریافت کردند که کاروان تجاری قریش مکه از این مسیر نجات عبور می کند. بدیهی است که اگر رفت و آمد کاروانهای قریش به ساحلی خطری برای مسلمانان بود، عبور از مسیر نجات به همان اندازه بلکه خطرناکتر بود. دلیل آن این بود که اگر مسیر جدید برخلاف مسیر ساحلی محل سکونت اصحاب قریش بود که مانند قریش تشنه خون مسلمانان بودند، برای قریش بسیار آسان بود که با آنها بپیوندند و شبانه به مدینه حمله کنند و یا هر گونه شرارت دیگری انجام دهند. سپس برای تضعیف قریش و سوق دادن آنان به گونه‌ای که به آشتی گرایش پیدا کنند لازم بود کاروانهای آنان را نیز در این مسیر رهگیری کنند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به محض دریافت خبر گروهی از اصحاب خود را به سرپرستی غلام آزاد شده خود زید بن حارثه اعزام فرمودند. سردارانی چون ابو سفیان بن حرب و صفوان بن امیه نیز این کاروان تجاری قریش را همراهی می‌کردند. زید با سرعت و هوشمندی چشمگیری به وظیفه خود عمل کرد و این دشمنان اسلام را در مکانی معروف به کرده واقع در نجد به زیر سلطه خود درآورد. مردم قریش که از این حمله ناگهانی سرخورده شده بودند متواری شدند و اجناس و اشیای قیمتی کاروان را پشت سر گذاشتند. زید بن حارثه و یارانش با غنایم فراوان به مدینه بازگشتند. برخی از مورخان نوشتند که راهنمای این کاروان قریش مردی به نام فرات بود که به دست مسلمانان اسیر شد و با پذیرش اسلام آزاد شد. اما از روایت دیگر معلوم می شود که او بت پرست مأمور جاسوسی از مسلمانان بوده است، اما بعدها پس از مسلمان شدن به مدینه مهاجرت کرد. حادثه دیگر در همان زمان قتل کعب بن اشرف بود. کعب بن اشرف از رؤسای مدینه بود و در عهدنامه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم موجود بود. اما پس از موافقت با این معاهده اقدام به ایجاد اغتشاش کرد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند تا او را به اعدام محکوم کنند. جزئیات این واقعه در صحیح بخاری چنین آمده است. حضرت جابر بن عبدالله روایت میکنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند چه کسی حاضر است که با کعب بن اشرف که خدا و رسولش را آزار داده است کارش را تمام کند. محمد بن مسلم برخاست و گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، آیا دوست دارید او را بکشم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بله. سپس محمد بن مسلم نزد کعب رفت و گفت آن مرد یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از ما صدقه می‌خواهد و ما را به زحمت انداخته است و من آمده‌ام از تو چیزی قرض کنم. کعب گفت به خدا قسم از او خسته می‌شوید، یعنی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خسته می‌شوید و او را رها می‌کنید. محمد بن مسلم گفت اکنون که از او پیروی کردیم نمی‌خواهیم او را رها کنیم مگر این که ببینیم عاقبت او چگونه خواهد بود. کعب گفت خوب، اما چیزی را به عنوان ضمانت نزد من بگذار. محمد بن مسلم و همراهش گفتند چه می‌خواهی؟
کعب پاسخ داد زنانت را به من بسپار. گفتند چگونه زنان خود را به تو ضمانت کنیم در حالی که تو زیباترین مرد عرب هستی؟ گفت پس پسرانت را به من بسپار. گفتند چگونه پسران من را به تو بسپاریم؟ بعداً مردم مورد آزار و اذیت قرار میگیرند که آنها با عنوان ضمانت گذاشته شده بودند. این باعث آبروی ماست. ما زرهه های خود را به عنوان ضمانت به شما واگذار میکنیم. زرهه در اینجا به سلاح های مختلف برای جنگ نیز اشاره دارد. آنها قول دادند که به کعب برگردند و شبانه با برادر رضایی کعب ابو نائله برگشتند. کعب آنها را دعوت کرد و به قلعه خود بیایند و سپس برای دیدن آنها فرود آمد. همسرش از او پرسید در این ساعت کجا می روید؟ کعب پاسخ داد جز محمد بن مسلمه و برادرم ابو نائله نیامده‌اند. همسرش گفت صدایی می شنوم که گویی خون می چکد. کعب گفت مرد شریف باید در شب به ندا پاسخ دهد هرچند به حمله دعوت شود. محمد بن مسلمه با 2 نفر رفت و گفت وقتی که اب آمد موهایش را میگیرم و آن را بو میکنم و چون دیدی سرش را گرفته ای جلو برو و او را بکش. پس کعب بن مالک پایین آمد و خرقه‌اش بوی عطر میداد. محمد بن مسلمه گفت هرگز بوی بهتر از این حس نکردم، یعنی عطرش عالی بود. کعب پاسخ داد من بهترین زنان عرب را دارم که خوشبوترین و زیباترین آنهاست. محمد بن مسلمه گفت آیا اجازه می دهی سرت را بو کنم؟ کعب گفت آری. آن را بو کرده و یارانش را نیز بو کرده. سپس پرسید آیا اجازه می دهی دوباره سرت را بو کنم؟ کعب گفت آری. هنگامی که محمد او را محکم گرفت و یارانش گفت او را بگیرید. پس او را کشتند و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتند و آن حضرت را خبر دادند. جزئیات بیشتر مجروح شدن کعب بن مالک همانطور در تفسیر صحیح بخاری شرح عمدة القاری ذکر شده است که وقتی محمد بن مسلمه و یارانش به کعب بن اشرف حمله کردند و او را کشتند، یکی از رفقا حضرت حارث بن عوف مورد اصابت نوک شمشیر قرار گرفت و مجروح شد. او با نوک شمشیری که از همرزمانش مجروح شده بود. همرزمانش او را بلند کردند و به سرعت به مدینه رسیدند و خود را به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رساندند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آب دهان خود را بر زخم حارث بن عوف زدند که بعد از آن هیچ ناراحتی نداشت. کشتن کعب بن اشرف در سیرت خاتم النبیین چنین آمده است که در اینجا به اختصار به آن اشاره می کنم. جنگ بدر دشمنی قلبی یهودیان مدینه را به همراه داشت و حتی تبعید بنی قینقاع نیز توانست یهودیان دیگر را به سوی آشتی سوق دهد و آنان همچنان در شرارت و آشفتگی خود بیشتر می شدند و به این ترتیب واقعی اعدام کعب بن اشرف نیز حلقه ای از این زنجیره است. گرچه کعب از نظر دین یهودی بود اما در واقع نیاد یهودی نداشت بلکه عرب بود. پدرش اشرف از بنی نبهان بسیار باهوش و حیله‌گر بود که به مدینه آمد و با بنی نظیر رابطه برقرار کرد و با آنان هم پیمان شد. سرانجام او چنان قدرت و نفوذی به دست آورد که ابو رافع بن ابی الحقیق رئیس بنی نظیر دخترش را به عقد او در آورد. همین دختر بود که کعب را به دنیا آورد و به مقامی بزرگتر از پدرش رسید. این به حدی بود که در نهایت او چنان ظرفیتی پیدا کرد که همه یهودیان عربستان او را به عنوان رئیس خود پذیرفتند. کعب علاوه بر این که مردی خوش‌اندام و جذاب بود، شاعری سخنور و مردی بسیار ثروتمند نیز بود. او با هزینه‌های سخاوتمندانه علما و دیگر شخصیت‌های با نفوذ ملت خود را همواره تحت کنترل خود نگاه می‌داشت. با این حال از منظر اخلاقی او مرد بسیار بد اخلاق بود و در هنر نقشه ها و توطئه های مخفیانه استاد بود. هیچ اخلاق بدی وجود نداشت که از آن برخوردار نباشد.
هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به همراه سایر یهودیان به مدینه هجرت کردند، کعب بن اشرف نیز در پیمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بین یهودیان در رابطه با دوستی، صلح و امنیت و دوستی و دفاع مشترک بستند، وی در این عهد شرکت کرد. در این تعهد در ظاهر شرکت داشت، اما در اعماق درون آتش کینه و دشمنی در دل کعب شعله‌ور بود و او با دسیسه ها و مکرهای پنهانی به مخالفت با اسلام و بنیانگذار اسلام پرداخت. به این ترتیب ثبت شده است که کعب هر سال مبلغ هنگفتی به علمای یهود و پیشوایان دینی صدقه میداد. اما پس از هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، هنگامی که این افراد برای گرفتن خراج سالیانه خود آمدند، در جریان بحث به ذکر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرداختند و نظر آنان را درباره آن حضرت جویا شدند. آنها پاسخ دادند که ظاهراً گویا همان پیامبری است که در تورات دربارش وعده داده شده است. کعب از این پاسخ بسیار ناراضی شد و آنها را به شدت کسل کننده خواند و صدقه همیشگی خود را به آنها نداد. هنگامی که علمای یهود نان و روزی خود را از دست دادند، پس از مدتی به کعب بازگشتند و گفتند که آیات را اشتباه تعبیر کردند و دوباره به این فکر افتادند که در حقیقت محمد آن پیامبر نیست که به آنها وعده داده شده بود. کعب از شنیدن این پاسخ خوشحال شد و با رضایت از پاسخ آنها صدقه سالیانه آنها را داد. به هر حال این صرفاً مخالفت دینی بود که هرچند به شکل ناخوشایندی بیان میشد، اصلا نمیتوانست ایرادی داشته باشد و صرفاً نمیتوان کعب را به همین دلیل مورد سرزنش قرار داد. اما پس از آن مخالفت کعب شکل خطرناکتری به خود گرفت و در نهایت پس از جنگ بدر چنین رفتاری را به شدت شیطنت آمیز و فتنه انگیز انجام داد و شرایط بسیار خطرناکی را برای مسلمانان به وجود آورد. در واقع کعب قبل از جنگ بدر فکر میکرد که این غیرت دینی موقتی است و به تدریج همه این افراد خود به خود پراکنده میشوند و به دین آبا و اجدادی خود باز میگردند. اما در روز بدر نصرتی فوق‌العاده نصیب مسلمانان شد و بیشتر سران قریش کشته شدند. فهمید که این دین جدید خود به خود از بین نخواهد رفت. از این رو پس از بدر تصمیم گرفتند تا در نهایت تلاش خود را برای نابودی کامل اسلام به کار گیرد. اولین اظهار کینه و حسادت قلبی او در زمانی بود که خبر پیروزی بدر به مدینه رسید. که با شنیدن این خبر در همان ابتدا گفت، در حالی که آشکاراً اعلام می کرد و به نظر می رسد که این خبر دروغ است، زیرا پیروز شدن محمد بر چنین لشکر بزرگی از قریش و چنین نامدارانی غیر ممکن است. رؤسای مکه به خاک در آیند اگر این خبر درست باشد. مرگ بهتر از چنین زندگانی است. هنگامی که این خبر تایید شد و کعب اطمینان یافت که پیروزی در بدر به اسلام قدرتی بخشیده است که بیش از آرزوهای وحشیانه او نبود، خشم و غضب بر او چیره شد. فوراً آماده سفر شد و به مکه رفت و با رسیدن به آنجا با قدرت کلام متقاعد کننده با زبان شعری خود آتشی را که در دلهای قریش شعله‌ور بود شعله‌ور ساخت. آنها را بیشتر برانگیخت. در دلهایشان آتش فرو نشدنی برای خون مسلمانان ایجاد کرد و دلهایشان را پر از احساسات انتقامجویی و دشمنی کرد. آنگاه که بر اثر تحریک او جرگه های عواطف آنان برانگیخته شد، کعب آنان را به صحن کعبه برد و پرده های کعبه را به آنان داد و سوگند یاد کرد که آرام نگیرند تا اسلام و بنیانگذار اسلام از روی زمین محو شده بود. این شخص خبیث پس از ایجاد این فضای آتشین در مکه
به سایر قبایل عربستان روی آورد و در سفر از قبیله به قبیله مردم را بر ضد مسلمانان تحریک کرد. سپس به مدینه بازگشت و در حین سرودن تشبیب در شعرهای تحریک آمیز خود به زنان مسلمانان اشاره کرد. و با این کار حتی در اشعار مبتذل خود به زنان اهل بیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز رحم نکرد و این اشعار را در سطح وسیعی در سراسر کشور پخش کرد. سرانجام توطئه‌ای برای ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ترتیب داد. او به ترفند ضیافتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را به منزل خود دعوت کرد و با چند جوان یهودی نقشه ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را داشت، اما به فضل الهی از قبل اطلاع رسانی شد و این نقشه او بی نتیجه ماند. بدین ترتیب وقتی اوضاع تا این حد بالا گرفتند و اتهامات نقص عهد، شورش، جنگ افروزی، فتنه، استفاده از الفاظ ناپسند و توطئه‌ای برای ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مطرح شد، در پرتو عهدنامه که در بدو ورود بین اهالی مدینه حل و فصل شده بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رئیس و فرمانده کل سلطنت دموکرات مدینه بودند. حکم صادر کردند که کعب بن اشرف مستوجب است به دلیل کارهایش به قتل برسد. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به برخی از اصحاب خود دستور دادند تا او را اعدام کنند و قتل کنند. اما با توجه به فتنه کعب، چون فضای مدینه در آن زمان به گونه‌ای بود که اگر قبل از قتل وی اعلام رسمی میشد، احتمال وقوع جنگ داخلی در مدینه وجود داشت و این احتمال وجود نداشت. گفتن این که در نتیجه چقدر قتل عام صورت می گرفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر بودند برای جلوگیری از خشونت و خونریزی بین المللی مسلمانان و یهودیان با هم دیگر آسیب نبینند و یا به قتل نرسانند، هر گونه قربانی ممکن و معقول رای دهند. بنابراین دستور دادند که کعب در ملأ عام اعدام نشود، بلکه چند نفر باید بی سر و صدا فرصتی پیدا کنند و کارش را پایان دهند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این وظیفه را بر عهده صحابی باوفایی به نام محمد بن مسلمه گذاشتند و تأکید کردند که هر تدبیری اندیشیده شود با مشورت سعد بن معاذ اجرا شود. رئیس قبیله اوس محمد بن مسلمه عرض کرد: ای رسول خدا، برای این که او را در سقوط بکشیم باید چیزی بگوییم که به این معناست که بهانه‌ای و غیره لازم است که به موجب آن کعب را از اقامتگاهش بیرون کرده و در مکانی امن قتل کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با توجه به عواقب سنگینی که در صورت منتفع شدن عملیات مخفیانه ممکن بود پیش بیاید فرمودند: بسیار خوب. بدین ترتیب محمد بن مسلمه با مشورت سعد بن معاذ و ابو نائله و یا دو یا سه تن دیگر از صحابه را با خود برد و به اقامتگاه کعب رسیدند. کعب را از منزلش بیرون کردند و گفتند: امیر ما یعنی محمد صلی الله علیه و سلم از ما صدقه می‌خواهد در حالی که ما در تنگنا هستیم. آیا آنقدر مهربان هستید که به ما وام بدهید؟ کعب با شنیدن این سخن از خوشحالی پرید و گفت: به خدا سوگند این چیزی نیست. دور نیست روزی که از او بیزار شوی و رها کنید. محمد بن مسلمه پاسخ داد: به هر حال ما محمد را پذیرفته ایم و اکنون منتظریم تا عاقبت این عمل را ببینیم. اما شما به ما بگویید آیا به ما وام می دهید یا نه؟ البته کعب گفت: بله، با ولی وثیقه بگذاریم. همانطور که از صحیح بخاری اشاره کردم، ابتدا زنان و سپس فرزندانشان را خواست. در نهایت او خوشحال شد که با سلاح‌های آنها به عنوان وثیقه پذیرفته است. محمد بن مسلمه و یارانش به وعده بازگشت شبانه راهی شدند. شب هنگام این گروه با سلاح خود
به اقامتگاه کعب رسیدند. وقتی کعب را از خانه‌اش بیرون گردند، در جریان گفتگو او را به یک طرف آوردند. پس از مدتی او را به اسارت گرفتند. صحابه که از قبل آماده و مسلح بودند بلا فاصله شمشیرهای خود را به دست گرفتند. سرانجام کعب کشته شد و به زمین افتاد. محمد بن مسلمه و یارانش از آنجا خارج شدند و به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدند و خبر قتلش را به آن حضرت رساندند. وقتی خبر اعدام میں قتل کعب در شهر پچید، لرزه‌ای در شهر موج زد و یهودیان به شدت خشمگین شدند. صبح روز بعد هیئتی از یهودیان به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و شکایت کردند که رهبرانشان کعب بن اشرف به این شکل کشته شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سخنان آنان گوش فرا دادند و فرمودند: آیا شما نیز از جنایاتی که کعب مرتکب آن شده است آگاه هستید؟ سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به اختصار تمام مکرهای کعب را به آنها یادآوری کردند، یعنی پیمان شکنی، جنگ افروزی، فتنه، استفاده از الفاظ ناپسند و توطئه ترور. مردم ترسیدند و حرفی نزدند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: لااقل از اینجا به بعد بهتر است در صلح و صفا زندگی کنید و بذر دشمنی و خشونت و بی‌نظمی را نکارید. بدین ترتیب با توافق یهودیان و پیمان جدیدی تنظیم شد و یهودیان بار دیگر وعده دادند که با مسلمانان در صلح و صفا زندگی کنند و از خشونت و بی‌نظمی پرهیز کنند. این پیمان به حضرت علی سپرده شد. از این گذشته در هیچ جایی تاریخ ثبت نشده است که بعد از این یهودیان از اعدام کعب بن اشرف سخنی به میان نیاورده و مسلمانان را متهم کرده باشند، زیرا در دل می دانستند که کعب به کیفر خود رسیده است. از این رو کعب بر اساس قانون و عرف آن زمان مجازات شد و سکوت یهودیان ثابت می کند که آنها این مجازات و رفتار را پذیرفتند. برخی از مورخان بعداً ادعا کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور قتل غیر قانونی را داده‌اند و اشتباه بوده است. بگذارید روشن شود که این یک قتل غیر قانونی نبود. لازم به یادآوری است که کعب بن اشرف با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرارداد رسمی صلح و امنیت بسته بودند. توطئه علیه مسلمانان بعید به نظر می رسید، به ویژه زمانی که او موافقت کرده بود از مسلمانان در برابر همه دشمنان خارجی حمایت کند و روابط دوستانه با مسلمانان را حفظ کند. به موجب این معاهده وی همچنین پذیرفته بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رئیس اجرایی حکومت دموکراتی اند که در مدینه ایجاد شده بود و حکم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای همه لازم الاجرا خواهد بود. اختلافات و غیره. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند: بنابراین شواهد تاریخی نشان می دهد که بر اساس همین معاهده یهودیان دعای خود را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مطرح می کردند و آن حضرت احکام را برای آنان اجرا می کردند. در این شرایط با نادیده گرفتن همه موارد کعب در عهدنامه ها و قراردادهای خود به مسلمانان خیانت کرده. در واقع به حکومت وقت این گونه نبود که به مسلمانان خیانت کرده باشد، بلکه علیه حکومت قیام کرده، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رهبر مدینه بودند. بذر خشونت و بی‌نظمی را در مدینه کاشتند. او اقدام به برافروختن آتش جنگ در داخل کشور کرد و قبایل عربستان را به صورت خطرناکی علیه مسلمانان تحریک کرد و برای ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم توطئه کرد. علاوه بر این همه اینها در زمانی انجام می شد که مسلمانان از هر چهار جهت در محاصره مشکلات بودند. شرایط بسیار سختی برای آنها ایجاد کرد. آیا در این شرایط جنایات کعب مستلزم نوعی مجازات نبود؟ بنابراین چنین اقداماتی انجام شد. حتی امروز در کشورهایی که به عنوان متمدن شناخته می شوند، زمانی که جنایتکاری مرتکب جنایات شورش، نقض معاهده، جنگ افروزی و اقدام به ترور می شود، چون این فردی اعدام نمی شود، پس چگونه این می تواند قابل اعتراض باشد؟ در واقع آنچه که امروز در فلسطین و اسرائیل اتفاق می افتد در سطحی بسیار بزرگتر است و از بسیاری جهات غیر قابل توجیه است،
سوال دوم مربوط به نحوه اعدام و این که چرا او در شب مخفیانه کشته شده است. با توجه به این موضوع باید به خاطر داشت که در آن زمان هیچ قدرت رسمی در عربستان وجود نداشت و در واقع یک رهبر انتخاب شد، اما این تنها حکم او نبود، بلکه هر فرد و هر قبیله در تصمیم گیری آزاد و مستقل بود. اگر تصمیمات جمعی میشد توسط پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اتخاذ میشد، اما اگر تصمیمات جداگانه اتخاذ میشد، قبایل خودشان میتوانستند با آنها برخورد کنند. در این حالت در کدام دادگاه علیه کعب پرونده تشکیل داده میشد و برای اعدام او حکم رسمی صادر میشد؟ آیا شکایاتی به یهودیانی مطرح میشد که او کعب را پیشوای خود آنها بود و خودشان نسبت به مسلمانان خیانت کرده بودند و هر روز بی‌نظمی ایجاد می‌کردند؟ پس سوال این نیست که آیا به یهودیان شکایت مطرح میشد یا از قبایل سلیم و غطفان که تنها در چند ماه گذشته 3 یا 4 بار قصد حمله ناگهانی به مدینه را داشتند عدالت طلب میشد. آنها نیز قبایل او بودند، پس معلوم است که نمیتوان از آنها عدالت خواهی کرد. به وضعیت عربستان در آن زمان فکر کنید و سپس فکر کنید که وقتی شخص مرتکب تحریک، جنگ افروزی، رفتار شیطنت آمیز و تلاش می کند، به همین دلیل زنده ماندن او خطری برای امنیت خود و کشور محسوب می شود. چه جایگزین دیگری جز قتل چنین شخصی در اختیار مسلمانان بود؟ برای یک مرد شرور و خشن اعدام شدن بسیار سودمندتر است، نه اینکه جان بسیاری از شهروندان صلح طلب به خطر بیفتد و آرامش کشور خراب شود. خداوند متعال نیز می‌فرماید که بی‌نظمی از کشتن بدتر است. به هر حال با توجه به این پیمانی که بین یهودیان و مسلمانان پس از هجرت صورت گرفت، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ظرفیت یک شهروند عادی را نداشتند. برعکس، ایشان اکنون رئیس اجرای دولت دموکراتی بودند که در مدینه تأسیس شده بود. به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این اختیار داده شده بود که در تمام اختلافات و امور سیاسی هر حکمی را که مقتضا بدانند صادر کنند. پس اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به دلیل رفتار شیطنت آمیز کعب را مستحق مرگ اعلام کردند، چه حقی دارد که به این حکم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اعتراض شود؟ پس از 1300 سال خاورشناسان امروز اعتراض علیه اسلام می کنند. یه اعتراض بهوده است، زیرا در آن زمان حتی یهودیان پس از شنیدن دلیل آن حضرت سکوت کردند و هیچ اعتراضی نکردند. در این مدت ازدواج دوم حضرت حفصه بنت عمر نیز صورت گرفت. حضرت حفصه دختر حضرت عمر رضی الله عنه بود. جزئیات ازدواج ایشان با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شرح زیر است. شوهر حضرت حفصه در جنگ بدر شرکت کرد و در راه بازگشت از جنگ بیمار شد و از دنیا رفت. او در جنگ شرکت کرد، اما در بازگشت از نبرد پس از بیماری درگذشت. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با حضرت حفصه ازدواج کردند. جزئیات این واقعه در صحیح بخاری به این صورت ثبت شده است. حضرت عبدالله بن عمر میگویند حفصه بنت عمر توسط حنیس بن حذافه اسامی صحابی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که در جنگ بدر جنگید بیوه شد. هنگامی که در مدینه از دنیا رفت، حضرت عمر بنابر روایت می‌فرمایند با حضرت عثمان دیدار کردم و عرض کردم که اگر بخواهد حفصه بنت عمر را به عقد شما در بیاورم. حضرت عمر میگویند روزهای زیادی منتظر ماندم. پس از چند روز حضرت عثمان پاسخ دادند در این زمان ازدواج شایسته نمیدانم. حضرت عمر میگوید سپس با حضرت ابوبکر ملاقات کردم و گفتم اگر میخواهید حفصه را به عقد شما در بیاورم. حضرت ابوبکر ساکت شدند و جوابی به من ندادند. حضرت عمر میگوید که از طرد شدن حضرت عثمان شدیدتر احساس میکردم. حضرت عمر میگویند چند روز دیگر صبر کردم. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای ازدواج با حضرت حفصه پیام فرستادند و من او را به عقد ایشان درآوردم.
این واقع به سیرت خاتم النبیین به روش زیر نوشته شده است. حضرت عمر دختری به نام حفصه داشتند که با صحابی باوفایش با نام خنیس بن حذافه که در جنگ بدر شرکت کرده بود ازدواج کرد. پس از بدر خنیس پس از بازگشت به مدینه بیمار شد و نتوانست از بیماری خود خلاص شود. مدتی پس از رحلت حضرت عمر نسبت به ازدواج دوم خود احساس نگرانی کرد. در آن زمان حفصه بیش از 20 سال داشت. حضرت عمر به دلیل سادگی خود با عثمان بن عفان ملاقات کردند و ذکر کردند که دخترش حفصه اکنون بیوه است و اگر علاقه داشته باشد میتواند با او ازدواج کند. اما حضرت عثمان از این موضوع اجتناب کردند. پس از آن حضرت عمر آن را به حضرت ابوبکر رضی الله عنه گفتند، اما ایشان نیز سکوت کردند و پاسخی ندادند. در این هنگام حضرت عمر بسیار اندوهگین شدند و احساساتی شدند و در همین حالت مضطرب به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسیدند و تمام گزارش را ارائه کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ فرمودند: ای عمر، اصلا نگران نباش. اگر خدا بخواد حفصه شوهری بهتر از عثمان و ابوبکر پیدا می‌کند و عثمان همسر بهتری از حفصه خواهد داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این را گفتند زیرا از قبل قصد داشتند با حفصه ازدواج کنند و دختر خود ام کلثوم را به حضرت عثمان بدهند. هم حضرت عثمان رضی الله عنه و هم حضرت ابوبکر از این امر آگاه بودند. به همین دلیل پیشنهاد حضرت عمر را رد کردند. مدتی بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دخترش ام کلثوم را به عقد حضرت عثمان در آوردند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خود برای حفصه به حضرت عمر پیام فرستادند. حضرت عمر بیشتر از این چه می توانست بخواهند. او با خوشحالی این پیشنهاد را پذیرفت. حضرت حفصه در شعبان 3 هجری با پیامبر اکرم ازدواج کردند و جز اهل بیت آن حضرت شدند. هنگامی که این ازدواج انجام شد، حضرت ابوبکر به حضرت عمر فرمودند شاید دلت به خاطر من ناراحت شده باشد. واقعیت این است که من از قبل از نیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آگاه بودم، اما بدون اجازه نمی توانستم راز ایشان را ظاهر کنم. البته اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنین قصدی نداشتند، من با کمال میل با حفصه ازدواج می کردم. یکی از حکمت‌های خاص در ازدواج با حفصه این بود که او دختر حضرت عمر رضی الله عنه بود که می توان گفت پس از حضرت ابوبکر برترین صحابه به شمار می رفت. دوستان صمیمی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای تحکیم بیشتر روابط متقابل و جبران غم و اندوه حضرت عمر و حفصه که بر رحلت نابهنگام خنیس بن حذافه بر آن وارد شده بود، آن حضرت مناسب دانستند با خود حفصه ازدواج کنند. حکمت کلی دیگری که مورد توجه بود این بود که اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تعداد همسران بیشتری داشته باشند، زنان که نیمی از جمعیت جهان را تشکیل می‌دهند، وظایف تبلیغ، موعظه نیست، تعلیم و تربیت در سطح بسیار وسیع‌تری با سهولت بیشتری انجام می‌شود. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند حفصه در زمان ازدواج تقریباً 21 سال داشت. پس از حضرت عایشه رضی الله عنها از آنجایی که دختر فردی برجسته صحابه بود، در میان همسران بزرگوار پیامبر اکرم از مقام خاصی برخوردار بود. ایشان با حضرت عایشه نیز رابطه نزدیک داشتند و به جز اختلاف جزئی که در این گونه روابط هیچ چیز عجیبی نیست، هر دو با هم بسیار محبت آمیز زندگی می‌کردند. حضرت حفصه خواندن و نوشتن می‌دانستند. از این رو در احادیث نقل شده است که وی نوشتن را از بانویی از صحابه به نام شفا بنت عبدالله آموخته است. او در سال 45 هجری قمری در حالی که کم و بیش 63 سال داشت از دنیا رفت. همچنین در این دوران حضرت امام حسین به دنیا آمدند. حضرت امام حسن بن علی حضرت امام حسن به دنیا آمدن. حضرت امام حسن بن علی بن ابو طالب در سال 3 هجری قمری در نیمه ماه مبارک رمضان به دنیا آمدن. برخی میگویند او در شعبان 3 هجری به دنیا آمده است. برخی میگویند او 1 سال بعد از جنگ احد
به دنیا آمده است و برخی میگویند 2 سال بعد از جنگ احد به دنیا آمده است. علامه بن حجر اسقلانی که شرح صحیح بخاری را نوشته‌اند میگویند که نظر سابق صحیح‌تر و معتبرتر است. حضرت علی او را حرب نامیدند. ما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نام او را به حسن تغییر دادند. 7 روز پس از ولادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عقیقه‌اش را برگزار کردند. 7م روز بعد از تولد سرش را تراشیده شد و دستور دادند که نوکری معادل وزن موهایش صدقه داده شود. فضل روزی عرض کرد ای رسول خدا، در خواب دیدم که گویی یکی از اعضای شما در خانه من یا اتاق من است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند خواب نیکو دیدید. فاطمه فرزندی به دنیا خواهد آورد، تو از او مراقبت خواهی کرد و در کنار قسم به او غذا می‌دهی. فضل همسر حضرت عباس عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود و قسم فرزندانشان بود. پس حضرت امام حسن به دنیا آمدند و فضل در کنار قسم از او پرستاری کردند. یک بار از حضرت حسن بن علی خواسته شد که خاطراتی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دارد را بیان کند. فرمود یک چیز از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به خاطر دارم. یک بار از خرمایی که برای صدقه جمع شده بود خرمایی گرفتم و در دهانم گذاشتم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن را با وجود این که در بزاقم گشانده بودم از دهانم خارج کردند و با خرمه هایی که به عنوان صدقه تقسیم میشد آن را برگرداندند. شخصی گفت یا رسول الله، یک خرما چه فرقی میکند؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند صدقه بر ما حرام است. حضرت انس بن مالک میگویند هیچ کس مانند حضرت حسن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شبیه نبود. حضرت ابن عباس میگویند روزی حضرت حسن بر دوش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بود. در این هنگام شخصی گفت ای جوان، تو بر کوهی عالی سوار شده ای. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند حتی سواره هم عالی است. ایشان نوهشان را بسیار دوست داشتند. حضرت برا میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در حالی دیدم که حسن بن علی بر دوش ایشان نشسته بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیوسته می‌فرمودند خدایا این دوست من است، پس تو نیز با او دوستی کن. در برخی از این روایات نیز آمده است که امام حسن بر اثر مسموم شدن از دنیا رفتند. با این حال حضرت میرزا بشیر احمد ضمن ذکر ولادت حضرت امام حسن می نویسند در وقایع سال 2 هجری قمری ازدواج حضرت علی با حضرت فاطمه ذکر شده است. در ماه مبارک رمضان سال 3 هجری قمری یعنی تقریبا 10 ماه پس از ازدواج صاحب فرزندی شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نام او را حسن گذاشتند. این همان حسن است که در میان مسلمانان لقب امام حسن را دریافت کرده است. حسن از نظر ظاهری شباهت زیادی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همان گونه که فرزند خود حضرت فاطمه را بسیار دوست می داشتند، به فرزندان حضرت فاطمه نیز محبت خاصی داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مواقع بسیاری می فرمودند خدایا من عاشق این بچه ها هستم، شما نیز آنها را دوست دارید و کسانی را که آنها را دوست دارند دوست بدارید. خیلی وقتها پیش می آمد که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مشغول نماز بودند و حسن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تمسک می‌کرد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در رکوع بودند حسن از میان پاهیشان می‌لغزید. در مواقعی که صحابه او را از این کار باز می داشتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از صحابه خودداری می‌کردند و می‌گفتند ولش کنید. در واقع چون تمسک به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نمی‌تواند توجهش را منحرف کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نمی‌خواستند مانعی در ابراز کودکانه محبت معصومانه خود شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزی در مورد امام حسن فرمودند این فرزند من یک سید یعنی رئیس است و زمانی فرا می‌رسد که خداوند به وسیله او بین مسلمانان دو طرف را آشتی می‌دهد. اینطور در زمان مناسب این پیشگویی محقق شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند به نظر من حضرت حسن کار قابل تحسینی انجام دادند که خلافت را نپذیرفتند. هزاران نفر قبل از دست رفته بودند او و ایشان نمی‌خواستند خون بیشتری ریخته شود. اینطور به معاویه اجازه دادند که زمام امور را در دست بگیرد. به عبارت دیگر با او عهد بستند چون
این عمل حضرت حسن بر شیعیان تأثیر میگذارد و از او راضی نیستند، اما ما هر دو یعنی حسن و حسین را می ستاییم. حقیقت این است که هر فردی دارای نقاط قوت منحصر به فردی است. حضرت امام حسن مایل نبودند که در اثر جنگ داخلی بین مسلمانان خونریزی بیشتر شود. او برقراری صلح را در نظر داشتند، در حالی که حضرت امام حسین با بیعت با کسی که گناهکار و فاسق بود مخالف بودند، زیرا این امر باعث می شود که فساد وارد دین شود. هر دو حسن و حسین نیت پاکی داشتند. انما الاعمال بالنیات. این واقعی این بچه ها بود. من از خطبه های گذشته به همه یادآوری می کنم که برای مردم فلسطین دعا کنید و امروز نیز همین را می گویم. همه باید به دعا ادامه دهید. اکنون ظلمها از همه حد و مرز فراتر رفته است. به نام مبارزه با حماس کودکان، زنان، سالمندان و بیماران بیگناه کشته می شوند. این دنیای به اصطلاح متمدن تمام قوانین و اصول جنگ را کنار گذاشته است. خداوند متعال به کشورهای مسلمانان عقل عطا فرماید. حدود 72 یا 73 سال پیش حضرت مسلم موعود رضی الله عنه توصیه فرمودند که مسلمانان باید متحد شوند. آنها باید تصمیم بگیرند که آیا می‌خواهند یک به یک و به صورت جداگانه بمیرند اگر نتوانند متحد شوند، یا این که آیا می‌خواهند موجودیت خود را به عنوان یک موجود واحد حفظ کنند. کاش این مردم امروز این را می‌فهمیدند و متحد می‌شدند. الان شرایط طوری شده که یکی به من گفت که به کسانی که عمره می روند می گویند نمی توانند در مورد درگیری اسرائیل و فلسطین چیزی بگویند. اینها دستورالعمل هایی است که دولت هنگام صدور ویزا می دهد. اگر این واقعا درست باشد بیانگر بزدلی بزرگی از جانب حکومت اسلامی است. به هر حال باید حق عمره را ادا کرد. در طول عمره نمیتوان وارد چنین گفتگویی ها شد، اما باید برای فلسطینی هایی که تحت ظلم هستند دعا کرد. همه کسانی که در سفر عمره هستند یادشان باشد که برایشان دعا کنند. امروزه ملت های مسلمانان صدایی بلند می کنند، اما صدای بسیار ضعیف است. اگرچه برکی صدای خود را بلند کردند، اما صدای قویتری توسط غیر مسلمانان و سیاستمداران و دولت‌های آنها بلند شده است. خداوند متعال در بین مسلمانان شجاعت و حکمت بیفزاید. دبیر کل سازمان ملل خیلی خوب صحبت کرده است و به ویژه در شرایط فعلی خیلی خوب صحبت می کند، اما انگار به صدای او هیچ اهمیتی داده نمی شود. به نظر می رسد وقتی این جنگ تمام شود یا اگر تشدید شود و به جنگ جهانی تبدیل شود، حتی سازمان ملل هم باقی نخواهد ماند. خداوند به جهانیان عقل عطا فرماید. به نظر می رسد که جهان در حال نابودی خود است. خداوند متعال به کسانی که پس از این نابودی باقی میمانند عقل عنایت فرماید و آنان را به سوی خدا برگردند. به هر حال ما باید در این زمینه خیلی دعا کنیم. دعا کنید که خداوند متعال جهان را مورد رحمت خود قرار دهد. बहरहाल हमें इस हवाले से बहुत दुआएं करनी चाहिए। अल्लाह ताला दुनिया पर रहम फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.